با درود به شما دوستان گرامی. در این ویدیو قصد دارم یک مدار استتوسکوپ برای تست مدارات الکترونیکی بسازم. همونطور که در تصویر میبینید تا زمانی که اسپیکر روی آداپتور هست LED آبی شروع به چشمک زدن میکنه. در صورتی که آداپتور رو خاموش کنم LED آبی هم خاموش میشه. این به این معنیه که قسمت سویچینگ آداپتور سالمه و شار مغناطیسی که ترانس تولید میکنه از طریق سیمپیچ اسپیکر شناسایی میشه و به مدار روی بردبورد میرسه و LED آبی رو روشن میکنه. شماتیک مدار رو در قسمت توضیحات قرار دادم تا راحت بتونید اون رو دانلود کنید. خب حالا میخوام این مدار رو روی PCB بسازم. بعد از پرینت گرفتن PCB و چاپ مدار اول قطعات SMD رو لحیم میکنم و بعد میرم سراغ قطعات دیپ. تا من قطعات رو لحیم میکنم اگر کانال رو سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن. خب حالا نوبتی هم باشه نوبت تست کردن مداره. این مدار نه تنها شار بلکه جریان عبوری مدار رو هم شناسایی میکنه. مثلا در اینجا با زدن دکمه کنترل LED شروع به چشمک زدن میکنه. یا در این قسمت مانیتور LED روشن میشه که به احتمال زیاد تغذیه مانیتور در این قسمت هست. حالا میخوام یه تست دیگه انجام بدم. این مدار فرستنده شارژر بیسیم هست که میتونه تا فاصله 20 سانتی متر یک باتری رو شارژ کنه. حالا اینو روبروی مداری که ساختم قرار میدم تا ببینم عملکردش به چه صورته. همونطور که میبینید تا فاصله بیشتر از 20 سانتی متر رو هم شناسایی میکنه. اگه تا اینجای ویدیو از ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن. خب حالا با ترکیب این دوتا مدار ساده تونستم یه فلزیاب خیلی قوی بسازم. البته سیمپیچی که اینجا استفاده کردم قطرش 9 سانتی متره ولی با این حال قدرت کاوش خیلی زیادی داره. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیو خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و نظرتون رو کامنت کنید. تا ویدیوی بعد بدرود.